روزی که به خاطر نگاه کردن توی سوراخ حمام عمارت از ترس نفس میزدم و توی کوچه ها میدویدم تا مبادا دستشون بهم برسه، هیچ وقت فکر نمی کردم یه روزی به عنوان عروس پا به اون عمارت بذارم. وارد گرمابه شدیم. با خودم گفتم این گرمابه کجا و حمام عمارت کجا؟ پیرزنی که توی همون کار میکرد چنان بدنم رو محکم لیف میکشید که انگار قصد داشت پوستم رو بکنه. بالاخره حموم تموم شد و به سمت خونه حرکت کردیم. پوستم چنان میسوخت که انگار از آتیش بیرون زدم. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. نمیدونستم شب رو باید چطور به صبح برسونم. یعنی الان یزدان چه حالی داشت؟ اونم مثل من بود. ننه عذرا مهربون شده بود و دیگه از زخمای در هم گره خوردش خبری نبود. اون شب آخری بود که توی اون خونه میخوابیدم. با بغض به همه نگاه میکردم و میدونستم چقدر دلم براشون تنگ میشه. فردا صبح زود با صدای مادرم از خواب بلند شدم. قرار بود به عمارت خان بریم و اونجا عروسی برگزار بشه. مادرم میگفت کبرا و گلپری از حسادت کبود شدن و این چند روز خبری ازشون نیست. اما خب کبرا هر جوری که شده باید توی عروسی حضور داشته باشه. ای کاش گلپری هم میومد و میدید که با قصد دشمنی چه خوبی در حقم کرده. مادرم میگفت پسرای خان اگه با همرده خودشون ازدواج کنن باید 7 شبانه روز جشن برپا کنن. اما اگر عروس از رعیت باشه فقط یه روز عروسی برپاست و منم از این قاعده مستثنا نبودم. حاضر و آماده توی اتاق نشسته بودیم که در خونه به صدا در اومد. آقام رفت و کمی بعد چند مرد با تعدادی گاو و گوسفند توی حیاط اومدن و اونا رو گوشه ی حیاط گذاشتن. آقام اونقدری خوشحال بود که کم مونده بود دست فرستاده های خان رو ببوسه. پشت سر اونا چند تا مرد و چند تا زن با طبق‌هایی که روی سرشون گذاشته بودن داخل خونه اومدن. طبق‌ها رو جلوی پامون گذاشتن. یکی از زن‌ها جلو اومد و شروع کرد به نشون دادن وسایل. همه در و همسایه تو خونه ما ریخته بودن. اما خبری از زنموم نبود. اونقدر حسادت داشت که دلش نتونسته بود طاقت بیاره و بیاد اونجا. یه عالمه پارچه‌های زیبا و لباسای دوخته شده با کلی وسیله دیگه که همه رو برای خانواده‌ام فرستاده بودن. خان به آقام گفته بود که نیازی نیست به من جهیزیه بده. هرچی هم آقام اصرار کرده بود خان قبول نکرده بود و آقام میگفت اگه بیشتر از اون اصرار میکردم از دستم عصبانی میشد. کم کم کل اهالی ده توی حیاطمون و دم در جمع شده بودن و من با سری زیر افتاده سوار بر اسب عمارت خان شدم و به سمت سرنوشتم قدم برداشتم. سرنوشتی که نمیدونستم چه خوابایی برام دیده. اسب آروم آروم گام برمی داشت و همه مردم پشت سر ما در حرکت بودن. چند تا از زنها شعرهای محلی میخوندن و بقیه دست میزدن. چند نفرم دایره میزدن. بالاخره بعد از کلی راه رفتن به عمارت رسیدیم. مادرم چادر سفیدی رو که از عمارت خان برام فرستاده شده بود رو روی سرم انداخته بود و گوشزد کرده بود که به هیچ وجه اونو از روی صورتم کنار نزنم. اما من هر جوری که بود یواشکی از زیر چادر اطرافو نگاه میکردم. همش چشمام دنبال یزدان بود. با خودم میگفتم اگه منم عیونی و اشراف زاده بودم الان دامادم دنبالم اومده بود. در عمارت آروم باز شد و مهمونا به سمت داخل رفتن. انگار اونا هم مشتاق بودن برای ساعتی هم که شده توی این عمارت مجلل بمونن. خانواده کبرا هیچ کدومشون نیومده بودن و فقط خود کبرا با اخم و تخم دنبالمون اومده بود. مردم ده توی حیاط ایستاده بودن و صحبت میکردن. همون لحظه یکی از کلفت‌ها نزدیک شد و گفت عروس خانوم بفرما داخل. باید رخت و لباست رو عوض کنی. با ذوق از اسب پیاده شدم و دنبالش راه افتادم. دلم میخواست هر چه زودتر یزدانم رو ببینم و به خاطر مردونگیش و معرفتش ازش تشکر کنم. اگه اون نبود من الان زن علی بودم و تا آخر عمر باید قصه میخوردم و بدبختی میکشیدم. از خانواده عمو مرتضی هیچ کسی نیومده بود و این خوشحالم میکرد. خدمتکاری که صدام زده بود وارد عمارت شد و رفت داخل. منم پشت سرش رفتم.
وارد که شدم مات و مبهوت فقط به در و دیوار سر زده بودم. دیوارا نقش و نگارین شده و گچبری شده بود. توی تاقچه ها گلدونا و گلاپاشای شاه عباسی گذاشته بودن. همه قرمز و طلاکوب شده. زیبایی اونجا رو دو چندان کرده بودن. قدم به قدم روی زمین فرشای دستباف بود. همه قرمز و یه دست. من همیشه فکر می‌کردم بیرون عمارت قشنگترین جاییه که دیدم. اما حالا با دیدن داخل واقعا نظرم عوض شده بود. هیچ وقت فکر نمی‌کردم داخل عمارت اینقدر زیبا و چشم‌نواز باشه. همینجور که نگاهم به در و دیوار و اطراف بود، دنبال خدمتکار راه می‌رفتم. بالاخره جلوی اتاقی ایستادیم و خدمتکار در رو باز کرد. با ترس داخل شدم. اتاق بزرگی بود که بسیار با سلیقه چیده شده بود و آدمو محو تماشا می‌کرد. اونقدر غرق تماشا بودم که متوجه نشدم کسی روی صندلی نشسته و با اخم من زل زده. خدمتکار با آرنج توی پهلوم زد. تازه به خودم اومدم و اون خانم رو دیدم. آروم زیر گوشم گفت: برو دست خانمو ببوس تا عصبانی نشده. به زنی که روی صندلی نشسته بود نگاه کردم. زن چاقی بود. پوست سبزه‌ای داشت و اونقدر به خودش طلا آویزون کرده بود که برق میزد. زود به خودم اومدم و نزدیک رفتم. اصلا نمیدونستم این زن کیه. شاید مادر یزدان باشه. زن با غرور دستشو جلو گرفت و منم بوسه‌ای به دستش زدم. حتما زن خانه که اینجور با دبدبه و کبکبه روی صندلی نشسته. زن رو به خدمتکار گفت: عروس یزدان دیگه. خدمتکار گفت: بله خانم. زن این بار ابروشو بالا انداخت و گفت: ببین دختر جون، اگه الان اینجایی فقط به خاطر اینه که یزدان اصرار کرده. اصرار بیش از حد. وگرنه ما کجا و رعیت کجا؟ اصلاً برای ما کسر شأنه که دختر رعیت رو به عنوان عروس توی عمارت بیاریم. اما خب این پسر نادون انگار عقلشو از دست داده. از اولم عقل درست و حسابی نداشت. برای بار اول آخر بهت میگم، اینجا خونه آقاد نیست. اینجا نظم و انضباط داره. پاتو کج بذاری وسط حیاط فلک میشی. به جز تو یه عروس دیگه هم توی این خونه هست که دختر سرگرد نظامه. ببینم بهش بی احترامی کردی یا خودتو باهاش مقایسه کردی، برت میگردونم همونجا که بودی. پس پاتو از گلیمتون ورتر نمیذاری، وگرنه با من و خان طرفی. عروسم کلثوم نور چشمی این خونه است. پس مواظب رفتارت باش. اون حرف میزد و من با تعجب نگاش میکردم. نمیدونستم دلیل اون همه خشونت چیه. البته همش به خاطر این بود که من رعیت بودم. اما از شوق رسیدن به یزدانم با ذوق چشمی گفتم و پشت سر خدمتکار بیرون رفتم. کمی بعد جلوی اتاق دیگه ایستادیم و این بار فقط من داخل رفتم. زن مشاطه توی اتاق لم داده بود و در حال خوردن میوه بود. با دیدن ما بلند شد و گفت: به به، بالاخره چشممون به جمال عروس خانم روشن شد. کجایی؟ بیا که دیر شده. خانزاده پدر منو در میاره ها. خیلی زود جایی که گفت نشستم و اونم دست به کار شد. مشاطه بند به صورتم میزد و من از شدت درد به گریه افتاده بودم. تمام صورتم قرمز شده بود و میسوخت. مشاطه با اخم با مزه‌ای گفت: واه واه واه، چقدر نازک نارنجی. دختر جون، پس تو امشب تو هجله میخوای چه کار کنی؟ بعدم قشقش زد زیر خنده. با آوردن اسم هجله و دیدن یزدان کیلو کیلو قند توی دلم آب میشد. مدت‌ها بود که ندیده بودمش و دلم براش یه ذره شده بود. دلم برای عطر تنش تنگ شده بود. برای آغوشای گرمش. برای بوسه هایی که با عشق نثارم میکرد و حالمو خوب میکرد. کار مشاطه تموم شد. دستی به صورتم کشید و لباس سفیدی رو به دستم داد تا بپوشم. صورتم هنوز میسوخت و چشمام اشکی بود. لباس رو ازش گرفتم و پوشیدم. اون مدام حرف میزد و از کار خودش تعریف میکرد. جوری که حوصله‌مو سر برده بود. کمی بعد خدمتکار عمارت وارد اتاق شد و گفت: مهمونا منتظرن. خانوم میگه عروس رو بیارید. تور سفیدی رو روی سرم انداختن و به دنبال خدمتکار روونه شدم. دل تو دلم نبود. در اتاقی رو باز کردن و بهش اشاره کردن که داخل برم. سرم پایین بود و چیزی نمیدیدم. همین که پامو توی اتاق گذاشتم صدای دست و کل و شادی بلند شد.
2 زنم دایره می زدن. با راهنمایی خدمتکار گوشه‌ای نشستم. کمی بعد همه مشغول گفتگو و پچ‌پچ شدن و من فرصت پیدا کردم تا کمی سرم رو بالا بگیرم. دور و برم رو نگاه می کردم. مادر یزدان همون جور با اخم و غرور تکیه داده بود و به بقیه نگاه می کرد. هیچ کدوم از زنای توی اون اتاق رو نمی شناختم. از سر و وضعشون معلوم بود همه از خانواده های اعیان و اشرافن. ولی مادرم کجا بود؟ نکنه منو ول کردن و رفتن. یعنی حتی از من خداحافظی نکردن. نه، امکان نداشت. مادرم بدون خداحافظی با من هیچ جا نمی رفت. محال بود منو اینجا تنها بذاره و بره. کمی بعد خبر دادن که عاقد اومده و قراره از پشت در صیغه عقد رو بخونه. با صدای صلوات عاقد به خودم اومدم. پس یزدان کجاست؟ پس خانواده‌ام کجان؟ یعنی من باید همینجوری تنها و غریب عروس شم؟ بغض گلومو گرفته بود. کاش حداقل مادرم بود. عاقد ازم جواب بله میخواست و من با بغضی که توی گلو داشتم جواب بله دادم. صدای کل و شادی زنا دوباره بلند شد. عاقد کارش رو انجام داد و رفت. خیلی زود سفره‌های غذا پهن شد. بوی غذا کل عمارت رو برداشته بود. اما من هیچ اشتهایی نداشتم. زنا با اشتها غذا می‌خوردن و من از زیر تور با لب و لوچه آویزون نگاهشون می‌کردم. جشن عروسی تا نزدیکی‌های غروب طول کشید. بعد از اینکه مهمونا یک به یک خداحافظی کردن و رفتن، با دیدن آقا و مادرم که توی اتاق می اومدن جون دوباره‌ای گرفتم. پس نرفته بودن. همینجا بودن. مادرم نزدیک اومد و محکم منو توی آغوش گرفت. دیگه نتونستم تحمل کنم. بغضم شکست و با گریه گفتم: کجا بودی ننه؟ فکر کردم ولم کردی و رفتی. چرا لحظه عقد نیومدی پیشم باشی؟ مادرم با چشمای اشکی گفت: همینجا بودم سیمین، توی اتاق کناری. مگه میشه من بدون خداحافظی تو رو اینجا بذارم و برم؟ اون لحظه حس کردم تنها ترین آدم دنیام. تازه فهمیدم چقدر خانواده‌مو دوست دارم و دلم براشون تنگ میشه. با اشک و گریه با مادرم و آقام خداحافظی کردم و سر جام نشستم. همه رفته بودن. هنوزم هیچ خبری از یزدان نبود. آروم گریه میکردم و اشکامو پاک میکردم که خدمتکار وارد اتاق شد و گفت: بیا ببرمه توی اتاق خودت. بدون حرف بلند شدم و دنبالش رو افتادم. جلوی اتاق ایستاد و گفت: برو داخل تا برات لباس بیارم. زود گفتم: خودم لباس دارم. مادرم برام لباس گذاشته. تو بخشم بود. نگاهی به سر تا پام کرد و گفت: تو دیگه عروس خانی. نمیخوای که مثل گدا گشنه ها لباس بپوشی. برو داخل تا برات لباس درست و حسابی بیارم. به حرفش گوش دادم و توی اتاق رفتم. چه اتاق بزرگ و قشنگی بود. درسته به زیبایی اتاق مهمون نبود، اما بازم برای من اوج زیبایی بود. با صدای باز شدن در به عقب برگشتم. خدمتکار با چند دست لباس که روی دستش گذاشته بود وارد شد. لباسا رو گوشه اتاق گذاشت و رفت بیرون. وای خدای من، چه لباسای قشنگی، چه پارچه های زیبا و گرون قیمتی. با شوق یکیشو انتخاب کردم و پوشیدم. آینه گوشه اتاق بود که خودم رو توش نگاه کردم. ذوق زده دور خودم چرخیدم. توی خوابم نمیدیدم که عروس خام بشم و خدمتکار واسم لباس بیاره. چشمای سبزم با رنگ سیاهی که آرایشگر دورشون کشیده بود بزرگتر شده بود و میشد برق شادی رو توشون دید. صدای در اومد و من به خیال اینکه دوباره خدمتکار اومده توجهی نکردم. اما نمیدونم چی شد که ضربان قلبم بالا رفت. انگار میخواست از سینم بیاد بیرون. با حس عجیبی برگشتم و با دیدن یزدانم که با خنده قشنگی پشت سرم ایستاده بود خوشبختیم تکمیل شد. مثل همیشه آراسته و مرتب ایستاده بود. یه دستشو توی جیبش گذاشته بود. توی دلم 1000 بار قربون صدقش رفتم، اما در واقعیت از خجالت حتی نمیتونستم نفس بکشم. یزدان با همون لبخند نزدیک شد و درست سینه به سینه من ایستاده بود. نمیتونستم بهش نگاه کنم. سرمو زیر انداختم. حس میکردم صدای قلبمو اونم میشنوه. یزدان دستش رو زیر چونم گذاشت. سرمو بالا گرفت. توی چشمام نگاه کرد و گفت: فکر کردی میذاشتم خانوم خونه یکی دیگه بشی؟ من جونمو هم میدادم، اما نمیذاشتم این چشمای سبز
اینجوری به کس دیگه ای خیره بشه. نمیذاشتم شباتو با کس دیگه ای صبح کنی. میخواستم صبح که بلند میشم تو رو تو آغوشم ببینم. با دیدن روی ماه تو، با دیدن این 2 زمرد زیبا از خواب بیدار بشم و روزمو شروع کنم. وای خدایا، دیگه بسه. قلب من گنجایش این همه ذوق و خوشحالی رو نداره. یزدان دستشو دور کمرم حلقه کرد و منو محکم توی بغل گرفت. نفس عمیقی کشید و بوسه‌ای به لبم زد. انگار زبونم قفل شده بود. نمیتونستم از جام تکون بخورم یا حتی کلمه‌ای حرف بزنم. تا آخر عمرم از گلپری به خاطر این خوبی که در حقم کرده بود ممنون بودم. یزدان آرزوی هر دختری بود. شاید در نگاه اول اخمو و بد اخلاق به نظر می اومد، اما اصلا اینجور نبود. اونقدر مهربون و خوب بود که دلم میخواست زمان همونجا متوقف میشد و من فقط مشغول تماشاش میشدم. توی آغوش یزدان غرق لذت بودم که با صدای در هر دو با هم از جا پریدیم. یزدان خندید و گفت باور کن یه لحظه فکر کردم هنوز توی کلبه ایم و کسی اومده سر وقتمون. لعنت به این خروس بی محل. یزدان در رو باز کرد. صدای خدمتکار به گوشم رسید که میگفت ببخشید آقا، من باید با سیمین خانوم حرف بزنم. خانوم دستور دادن شما برید پیششون. یزدان با لبخند نگاهی بهم کرد و چشمکی زد و از اتاق بیرون رفت. خدمتکار داخل شد و در رو بست. پارچه سفیدی رو که زیر چارقدش قایم کرده بود توی دستم گذاشت و گفت همون جور که میدونی امشب شب هجله شماست. این پارچه هم سند پاکی توئه که خانم به من دستور داده برات آوردم و فردا حتما باید بهش تحویل بدم. حواست باشه اگه تحویلش ندی از اینجا بیرونت میکنن. با خجالت باشه‌ای گفتم و سرمو زیر انداختم. اون حرف میزد و من بیشتر عرق شرم میریختم. درسته همیشه من و یزدان توی اون کلبه با هم تنها میموندیم، اما هیچ وقت پامونو از گلیممون فراتر نمیذاشتیم و فقط به بوسه‌ای بسنده میکردیم. خدمتکار که الان فهمیده بودم اسمش اعظمه کمی دیگه حرف زد و بعدش بیرون رفت. گوشه اتاق تشک بزرگی پهن شده بود که با ملحفه ساتن سفید روی اونو پوشونده بودن. 2 بالش پهن بزرگ و یه لحاف سفید و قرمز بزرگ روی اون گذاشته شده بود. چقدر زیبا و تمیز بود. به رخت خواب که نگاه میکردم بیشتر استرس میگرفتم. شب شده بود و من از ترس خدا میکردم امشب یزدان توی اتاق نیاد. اینقدر که شوق دیدارش رو داشتم نمیدونم چرا اضطراب سراغم اومده بود. هرچه بیشتر میگذشت اضطراب من بیشتر میشد. با باز شدن در و نمایان شدن هیکل 4 شونه یزدان حس کردم قلبم هر لحظه از کار میفته. یزدان اومد داخل، چفت در رو زد و با خنده شیطنت آمیزی نزدیکم شد و کنارم نشست. دستمو توی دستش گرفت و گفت چی شده سیمین؟ چرا اینقدر سرد شدی؟ با من و من گفتم چیزی نیست یزدان. آروم گفت نکنه میترسی؟ آب دهنمو قورت دادم و چیزی نگفتم. یزدان دستشو توی موهام فرو کرد، خم شد و گردنمو بوسید و بویید و توی گوشم گفت نترسیم این جانم، من که اذیتت نمی کنم. انگار یادت رفته من جونمو هم واسه تو میدم. یزدان بهم نزدیکتر شده بود. حس کردم مثل روز اولی که توی کلبه دیده بودمش ضربان قلب شدت گرفته و نفساش به شماره افتاده. از اضطراب چشمامو بستم. صورتشو جلوتر آورد. گرمای لباش روی لبام نشست. نمیتونستم تکون بخورم. احساس میکردم شعله های عشق از وجود هر دومون بیرون میزنه. اون زیباترین و شیرین ترین بوسه عمرم بود. هنوزم هست. جرأت نداشتم چشمامو باز کنم و نگاش کنم. میترسیدم همش خواب باشه و یه وقت بیدار شم از این خواب شیرین. دستاش دور کمرم حلقه شد. سرشو توی گردنم فرو برد. گرمای دستاش دورم و نفسها و بوسه هاش توی گردنم حال هر دومون رو دگرگون کرده بود. مثل دختر بچه‌ای روی تشک افتادم و اون شب من و یزدان رسما زن و شوهر شدیم و زندگی مشترکمون رو توی اون عمارت بزرگ آغاز کردیم. چقدر کنار یزدانم آرامش داشتم. دیگه از اون همه ترس و اضطرابی که توی کلبه سراغم میومد خبری نبود.
همه اینا رو مدیون معرفت و مردونگی یزدانم بودم. و البته لطف بزرگی که خواهرم محلقا در حقم کرده بود. فردا صبح زود بود که ازم پشت در اومد و دستمالو از من گرفت و رفت. حتما برای خانم بزرگ برده بود تا خیالش بابت من راحت بشه. دوباره توی رخت خواب رفتم و طولی نکشید که چشمام گرم خواب شد. نزدیک ظهر بود که با نوازشای یزدان بیدار شدم. خندید و گفت هر روز میخوای همین موقع بیدار شی؟ زود نیمخیز شدم و گفتم آخه خوابیدن تو آغوش تو یه مزه دیگه ای داره. وگرنه من خونه آقام همیشه صبح کله سحر بیدارم. یزدان بلند شد و گفت زود آماده شو، برای نهار باید بریم توی اتاق خان. اینجا همه دور هم غذا میخورن، حتی اگه با هم قهر باشن. از فکر روبرو شدن با خان بدنم به لرزه افتاد. همه میگفتن آدم سختی رو بد اخلاقیه. زود بلند شدم و رخت خوابا رو جمع کردم. از بین لباسایی که روز قبل ازم واسم آورده بود لباس زیبایی انتخاب کردم و پوشیدم. یزدان با ذوق نگام کرد و گفت سیمین، هر لباسی میپوشی بهت میاد. سرمو پایین انداختم. اومد به سمتم و بوسه‌ای به پیشونیم زد و با هم از اتاق بیرون رفتیم. دنبالش راه افتادم. با خودم میگفتم خدا خودش به خیر بگذرونه. نمیدونستم قراره چه رفتاری با هم داشته باشن. یزدان پشت در اتاق ایستاد و در زد. صدای بم و گرفته‌ای اجازه ورود داد و وارد اتاق شدیم. هنوز سرم زیر بود و از ترس نمیتونستم حرف بزنم. به زور دهن باز کردم و سلام دادم. چند نفر با هم جواب سلاممو دادن و به دنبال یزدان گوشه‌ای نشستم. تازه نفسم داشت جا میافتاد که خانم بزرگ با غیظ گفت دختر جان، انگاری رسم و رسوم اینجا رو بهت درست یاد ندادن. برو بالا دستبوسی خان. با من بود؟ یعنی باید برم دست خان رو ببوسم؟ نگاهی به خان کردم. با اخمایی در هم کشیده نگاهم میکرد و من از ترس نزدیک بود خودم رو خیس کنم. آخه من از کجا باید میدونستم رسم و رسوم اونجا چیه؟ همش 14 سالم بود. سنی نداشتم. یه عمرم توی خونه آقام و زندگی رعیتی داشتیم. من از کجا باید میدونستم این کارا رو؟ زود بلند شدم و به سمت حرکت کردم. با غرور دستشو جلو گرفت و من با دستایی لرزون بوسه‌ای به دستش زدم. یه لحظه کمی از گره اخماش باز شد و با علامت سر به هم اشاره کرد که سر جام بشینم. کنار یزدان نشستم و نفس عمیقی کشیدم. سعی کردم سرم رو بالا بگیرم و به آدمای توی اتاق نگاه کنم. خان بالای اتاق نشسته بود و کمی پایین‌تر خانم بزرگ نشسته بود. پسری که معلوم بود از یزدان بزرگتره کنار خانم بزرگ لم داده بود و از تشابه چهرش میشد حد زد که برادر یزدانه. طرف دیگه خانم بزرگ زنی نشسته بود که اونقدر زیبا بود که نمیشد ازش چشم برداشت و دختر بچه چند ساله‌ای هم کنارش نشسته بود. روز قبل خانم بزرگ گفته بود که یزدان برادر دیگه‌ای داره که ازدواج کرده و اسم زنش کلثومه. اما به جز این چند نفر کسی داخل اتاق نبود. یعنی کلثوم کجا بود؟ حتما باید از یزدان میپرسیدم. آخه اون زن زیبارو هم اصلا بهش نمیومد زن برادر یزدان باشه. کمی بعد خدمتکاری سفره رو پهن کرد و چندین نمونه غذا رو روی سفره گذاشت. تا حالا این همه غذا رو با هم ندیده بودم. همیشه فکر میکردم بهترین غذاها رو میخوریم. اول خان سر سفره نشست و بعد کم کم همه اضافه شدن. از گرسنگی سر و صدای شکمم بلند شده بود. از روز قبل غذای چندانی نخورده بودم. اون روز خوشمزه ترین غذای عمرم رو در کنار یزدانم خوردم. اون زن زیبا خیره نگام میکرد و لبخند کمرنگی روی لبش بود. خیلی دلم میخواست بدونم کیه. بعد از نهار بود که همه بلند شدن و هر کسی به اتاق خودش رفت. همین که وارد اتاق خودمون شدیم گفتم یزدان، دیروز خانم بزرگ میگفت به جز من یه عروس دیگه هم هست که اسمش کلثومه. پس کجاست؟ نکنه همون زنه که یه دختر بچه کوچولو داشت؟ یزدان بی تفاوت گفت نه سیمین جان، کلثوم رفته شهر خونه پدرش و یاور برادر من باهاش رفته. چند روز دیگه برمیگردن و باهاشون آشنا میشی. با تردید گفتم پس اون زن کیه؟ یزدان مکسی کرد و گفت زن خانه. دهنم از تعجب باز مونده بود. چی؟ زن خان؟ اون که فقط چند سال از من بزرگتر بود. گفتم
یزدان، اون که سنی نداشت، خیلی از خان کوچیک‌تره. یزدان دستش رو روی دهنش گذاشت و گفت سس. آرومتر دختر، این حرفا رو جایی نزنی ها. خان بفهمه روزگارمون رو سیاه میکنه. باشه ای گفتم و توی فکر رفتم. خان کم 50-60 سالی داشت. اما اون زن معلوم بود که هنوز 20 سالش هم نشده. خانم بزرگ چطور با این موضوع کنار اومده بود؟ چقدر راحت با هووش سر سفره می نشست و غذا می خورد. 1 ماهی از عروسی ما گذشته بود و همه چیز خوب بود. خانم بزرگ گاهی با حرفاش ناراحتم می کرد. اما سعی می کردم به دل نگیرم. بالاخره بعد از روزها یه روز ظهر که مثل همیشه توی اتاق خان رفتیم تا غذا بخوریم، زن جوونی رو کنار خانم بزرگ دیدم. چه لباسای قشنگی پوشیده بود. با غرور خودش رو به خانم بزرگ چسبونده بود. زن سبز رویی که اصلا قیافه قشنگی نداشت و فقط لباساش زیبا بود و کلی هم به خودش رسیده بود. همون لحظه خان تابی به سیبیلش داد و گفت کلثوم، آقات خوب بود؟ سلام منو بهش رسوندی؟ پس کلثوم این بود. لبخند کمرنگی روی لبم نشست. پس کلثوم عروس بزرگ این خانواده همین دختر بود. کلثوم رو به خان گفت بله خوب بودن. اتفاقاً بهتون سلام گرمی رسوندن و کلی بابت سوغاتیا ازتون تشکر کردن. خان سرش رو تکون داد و دیگه چیزی نگفت. جالب اینجا بود که کلثوم حتی کلمه‌ای هم با من حرف نمیزد و حتی عروسی ما رو به هم تبریک نگفت. با تنها کسایی که حرف میزد خان و خانم بزرگ بودن. منم سعی کردم اصلا بهش توجهی نکنم. قبل از اینکه غذا رو بیارن خانم بزرگ رو به کلثوم گفت کلثوم جان، این گردنبند جدیده، خیلی قشنگه. اونم تابی به سر و گردنش داد و گفت آره خانم بزرگ، اینو پدرم واسم گرفته. یه سفر رفته بود تهران، 2 تاشو برا من و مادرم آورد. خانم بزرگ با لبخند گفت واقعاً که آقات خوش سلیقه است. کلثوم با لبخند تشکری کرد و دیگه چیزی نگفت. چقدر قشنگ و با ناز و ادا حرف میزد. درست قیافه قشنگی نداشت، اما با این طرز حرف زدنش و نازی که داشت آدم دلش میخواست بشینه و نگاش کنه. معلوم بود که خانم بزرگ خیلی دوستش داره، چون مدام به روش لبخند میزد. اما من از روزی که اومده بودم 1 بارم به روی من لبخند نزده بود. همیشه اخماشو تو هم میکشید و نگام میکرد. حتی منو به صدا نمیزد و به هم دختر جان میگفت. از یاور شوهر کلثوم خبری نبود. اون از یزدان بزرگتر بود و پسر بزرگ خان محسوب میشد. بعد از خوردن غذا بساط چایی رو آوردن و همه مشغول صحبت شدن. نمیدونم چرا کشش خاصی نسبت به زن کوچیک خان داشتم. اسمش ثریا بود. دلم میخواست بهش نزدیک بشم و سر صحبت رو باهاش باز کنم. اما از خانم بزرگ میترسیدم. یزدان مشغول صحبت کردن با خان بود و کلثوم و خانم بزرگم محو صحبت بودن. من و ثریا گاهی نگاهمون در هم گره میخورد. بالاخره یزدان بلند شد و منم به دنبالش سر پا ایستادم. دلم میخواست توی اتاق خودم برم. اینجا انگار کسی منو نمیخواست. همه محو تماشای کلثوم بودن و اون مرکز توجه بود. از در اتاق خان که بیرون زدیم یزدان گفت سیمین جان، تو برو توی اتاق، من کاری دارم، انجام میدم و بر میگردم. با لب و لوچه آویزون باشه‌ای گفتم و به سمت اتاق را افتادم. آخه بدون یزدان حوصله‌ام حسابی سر میرفت. توی راه میرفتم و غرق در افکار خودم بودم که در اتاقی باز شد و پسر بیرون اومد. هر دو با تعجب به هم نگاه میکردیم. یه لحظه به خودم اومدم و سری سلام کردم. پسری که بعدم فهمیدم یاورخانه جواب سلاممو داد و گفت تو زن یزدان هستی، درسته؟ سرمو پایین انداختم و گفتم بله. هنوز همونجا ایستاده بود و نگام میکرد. از ترس اینکه همین اول کاری کسی منو ببینه و فکر بدی کنه خداحافظی کردم و خودمو توی اتاقم انداختم. این چرا اینجوری نگام میکرد؟ اصلاً از نگاهش خوشم نیومده بود. غروب بود که یزدان اومد و وقتی مشخصات پسر توی راه رو بهش دادم با خنده گفت یاوره، برادرم. گفتم یزدان چند سال ازدواج کردن؟ گفت فکر کنم 4 سالی هست. با تعجب گفتم پس چرا بچه ندارن؟ یزدان گفت خواست خدا بوده دیگه.
کلی هم توی شهر دکتر رفتن و دوا درمون کردن، اما فعلا که فایده ای نداشته. یه لحظه دلم براشون سوخت. کاش بچه دار می شدن. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. یه هفته ای از اومدن کلثوم و یاور گذشته بود. به جز موقع غذا خوردن هیچ برخورد دیگه‌ای با کلثوم نداشتم. همون روزا خبر آوردن که دختر کوچیکه خان زایمان کرده. قرار بود خانم بزرگ چند روزی رو بره پیش شهر و بهش سر بزنه. همون دختری که من اومدم تا توی سوراخ حمام ببینمش. اون روز صبح خانم بزرگ وسایلش رو جمع کرد و با یزدان راهی شهر شدن. دلم میخواست منم همراهشون برم. آخه تا حالا شهر رو ندیده بودم. اما خانم بزرگ اجازه نداد. با رفتن یزدان حس میکردم توی قفس زندانی شدم. نه کسی بود که باهاش حرف بزنم و نه کاری بود تا انجام بدم. قرار بود یزدان هم چند روزی بمونه و کارای عقب افتاده خانو توی شهر انجام بده. در نبود یزدان هم باید به اتاق خان میرفتم و همونجا غذا میخوردم. راه فراری نبود. 2 روزی از رفتن یزدان گذشته بود و توی اتاق خان منتظر نهار بودیم. برای اولین بار کنار ثریا نشسته بودم و دختر کوچولوی نازی که همیشه کنار دستش نشسته بود به هم نگاه میکرد و لبخند میزد. بهش اشاره کردم پیشم بیاد و اون هم سریع از کنار مادرش بلند شد و نزدیک من نشست. با ذوق گفتم اسمت چیه خوشگل خانم؟ آروم گفت مهین. مثل گربه ها خودشو به آدم میچسبوند و من ذوق میکردم. ای کاش هر چه زودتر منم بچه دار میشدم تا از این تنهایی در بیام. ثریا خانم رو به مهین کرد و گفت مهین بیا، سیمین خانومو اذیت نکن. با لبخند گفتم نه بذارید بمونه، اذیت نمیکنه که. اتفاقا اونقدر حوصله‌ام سر رفته که دلم میخواد تا صبح برام حرف بزنه. ثریا آروم گفت من همیشه تو اتاقم تنهام. اگه دوست داشتی و تنها بودی بیا پیشمون، اتاقمو که بلدی. تشکری کردم و گفتم بله بلدم، حتما میام. کلثوم به همون زور زده بود و تلاش میکرد از حرفامون سر در بیاره. بعد از غذا دوباره هر کسی به سمت اتاق خودش رفت. غروب شده بود. دیگه نتونستم توی اتاق بمونم. دلم میخواست پیش ثریا برم و کمی باهاش حرف بزنم. آروم از اتاق بیرون رفتم و نگاهی به ته راهرو انداختم. آخه اتاقش اونجا بود. کاش توی اتاقش باشه. هنوز در زدنم تموم نشده بود که مهین زود در رو باز کرد و همون لحظه ثریا پشت سرش ظاهر شد و با دیدن من گفت خیلی خوش اومدی، بفرما داخل. تشکر کردم و داخل رفتم. اتاق ثریا از همه اتاقای عمارت کوچیک‌تر بود، حتی از اتاق ما. با اینکه زن خان بود و یه بچه هم داشت، اما اتاقش از ما هم کوچیک‌تر بود. مهین با ذوق از سر و کولم بالا میرفت و ثریا هر کاری میکرد نمیتونست آرومش کنه. میگفت از بس که هیچ کس پیشمون نمیاد اینطور ذوق زده شده. دلم براشون سوخت. با ناراحتی گفتم ثریا خانم چرا کسی پیشتون نمیاد؟ یعنی قدغنه؟ قبل از اینکه ثریا چیزی بگه مهین گفت آخه خانم بزرگ از ما خوشش نمیاد، دلش میخواد ما رو بیرون کنه. ثریا نیشگون محکمی از دست مهین گرفت و گفت دختر 1000 بار بهت گفتم حرف اضافه بزنی زبونتو قیچی میکنم. مهین با گریه از کنار ما بلند شد و گوشه اتاق نشست. به ثریا گفتم چرا اذیتش کردی؟ اون که حرف بدی نزد. گفت اگه این حرفو بیرون از اتاق بزنه واسمون شر درست میشه. خانم بزرگ فقط دنبال فرصته که ما رو از اینجا بیرون کنه. گفتم چرا؟ مگه تو چی کار کردی؟ نگاهی به هم کرد و چیزی نگفت. انگار میترسید حرف بزنه. با لبخند گفتم راحت باش، حرفتو بزن. من حرفی به کسی نمیزنم. میبینی که دل خوشیم از من ندارن. ثریا گفت سیمین مواظب خودت باش. این عمارت فقط رنگ و رخش قشنگه. اینجا اگه زرنگ نباشی گرگا میخورنت. راستش از حرفاش سر در نیاوردم. منظورش از گرگ کی بود؟ حتما منظورش خانم بزرگ بود. گفتم من که کاری به کسی ندارم، سرم به کار خودمه. ثریا پوزخندی زد و گفت دیگه بدتر.
ببین سیمین، من الان 7 سال اینجام. اوایل مثل تو فکر میکردم. میگفتم من که کاری به کار کسی ندارم، پس کسی هم با من کاری نداره. اما اینطوری نبود. البته اوایل خوب بودا، اما از وقتی کلثوم پاشو توی این عمارت گذاشت همه چی به هم ریخت. همه رو به جون هم انداخت. با تعجب گفتم چرا این حرفا رو به من میزنی؟ نمیترسی بهشون بگم؟ واقعا برام سوال بود که چطور اونقدر زود به هم اعتماد کرد و این حرفا رو گفت. ثریا زیر لب زمزمه کرد و گفت چون که تو هم مثل من رعیتی، ذات این خانزاده ها رو نداری. من مطمئنم تو این حرفا رو جایی نمیزنی. دلم میخواست هر سوالی که توی ذهنم بود رو از ثریا بپرسم. برا همین گفتم ثریا خانوم، چرا کلثوم بچه دار نمیشه؟ خیلی وقته که عروسی کرده. گفت آره، چند سالی هست. میگن هیچ وقت نمیتونه بچه دار بشه، اما هر ماه یاور رو میندازه دنبال خودشو، میره شهر تا دوا درمون کنه. میبینی که شانس هم داره. هیچ کس تا حالا در مورد این قضیه باهاش حرفی نزده و به روش نیورده. اما حالا اگه تو تا چند ماه دیگه حامله نشدی، ببین چه انگی بهت میچسبونن. ثریا ادامه داد و گفت من بعد از مهین چند باری حامله شدم، اما به طرز عجیبی بچه ها میافتادن. اصلا بعید نیست که کار خودشون باشه، چون خانم بزرگ نمیخواد به جز پسرای خودش خان پسر دیگه ای داشته باشه. با تعجب گفتم یعنی خانم بزرگ بچه ها تو مینداخت؟ ثریا دستشو جلوی دهنش گرفت و گفت سس، آروم دختر، مگه نمیدونی این عمارت تو دیوارش هم گوش داره؟ اینجا همه واسه خانم بزرگ خبر میبرن. مواظب باش یه موقع چیزی نگی. اینجوری که ثریا میگفت چقدر خانم بزرگ ترسناک بود و همه توی اون عمارت چشم و گوشش بودن. اون روز کلی با ثریا حرف زدم و بالاخره ازش دل کندم و توی اتاق خودم رفتم. بعد از چند روز یزدان و خانم بزرگ با هم از شهر اومدن. فکر میکردم خانم بزرگ یکم بیشتر پیش دخترش بمونه، اما انگار نتونسته بود بیشتر از اون توی شهر بمونه و برگشته بود. 2 ماهی از عروسیمون گذشته بود و توی این مدت چند باری به خانوادم سر زده بودم. از کبرا و گلپری خبری نبود. مادرم میگفت مدام با آقام جر و بحثشونه و واسه همین بیشتر خونه مادرشه. گاهی اوقات پیش ثریا میرفتم و با هم کلام میشدیم. تنها هم صحبت من توی اون عمارت ثریا بود و بس. چیزی که برام عجیب بود این بود که با اینکه یاور خان پسر بزرگ خان بود، اما همه کارای خان رو یزدان انجام میداد. یاور فقط دنبال بخور و بخواب و گشت و گذار بود. خان بارها و بارها گفته بود که بعد از من یزدان جامو میگیره و همین حرف کافی بود تا کلثوم با چشمایی که آتیش ازش بیرون میزد به همون نگاه کنه. یاور خان خودش این خیالش نبود و همیشه میگفت سهم منو از ارث بدین، من میخوام برم شهر زندگی کنم. اما کلثوم معلوم بود که اصلا همچین چیزی رو نمیخواد. از یزدان اجازه گرفته بودم که عصرا که میشد برم و توی حیاط عمارت گشتی بزنم. واقعا توی اتاق موندم برای منی که هیچ وقت توی خونه نمیموندم سخت بود. اما کلثوم، اون همیشه توی اتاق خانم بزرگ بود و فقط شبا توی اتاق خودشون میرفت. یه روز توی اتاقم نشسته بودم که در زدن. بلند شدم و در رو باز کردم. ثریا بود. با رنگ و رویی پریده گفت من میترسم بیام توی اتاقت. شاید واسه درد سر بشه. اگه تونستی حتما به هم سر بزن. این حرفو زد و سری رفت. اونقدر فکرم درگیر شده بود که نتونستم تحمل کنم و پشت سرش راهی اتاقش شدم. همین که داخل اتاق رفتم زود گفتم چی شده ثریا؟ چرا رنگ و روت پریده؟ ثریا با منومنی گفت سیمین، چند وقتیه عادت ماهانم عقب افتاده. شک کرده بودم که شاید حامله باشم. امروز دیگه حالم خیلی بد شد. هر جور که شده بود از عمارت بیرون زدم و پیش قابله رفتم. با هیجان گفتم خب چی شد؟ حامله ای؟ گفت آره. چینی به پیشونیم انداختم و گفتم وا، حالا چرا اخما تو همه؟ تو که الان باید خیلی خوشحال باشی. انشالله که به سر میاری و روی خیلی ها رو کم میکنی. ثریا گفت
من میترسم سیمین. به خدا اینا نمیذارن این بچه به دنیا بیاد. مثل بچه‌های قبلی یه بلایی سرش میارن. گفتم خب لازم نیست بهشون بگی. بذار بچت بزرگ بشه، جون بگیره، بعد بگو. که ثریا با استیصال گفت نمیشه سیمین. گفتم که در و دیوار اینجا گوش داره. مطمئن باش خانم بزرگ زودتر از خودم فهمیده. تازه نمیتونم که از خان پنهون کنم یا بهش بگم به خانم بزرگ نگه. دستشو گرفتم و گفتم تو دیگه خیلی بدبینی. انشالله که چیزی نمیشه. فقط تا میتونی توی اتاق بمون و بیرون نیا. اون روز کلی باهاش حرف زدم و دلداریش دادم. اما خب حقیقتاً خودمم میدونستم که ترسش واقعیه. غروب وقتی از آن خونه اومد قضیه حاملگی ثریا رو بهش گفتم که با ذوق گفت وای سیمین، کی میشه ما هم بچه دار بشیم؟ میگم دیر نشده؟ نکنه ما هم مثل یاور و کلثوم بچه دار نشیم؟ با ترس گفتم نه خدا نکنه. این چه حرفیه میزنی؟ یزدان چیزی نگفت، اما ترس همه وجودم رو گرفته بود. یزدان که متوجه ترس و وحشت من شده بود کنار خودش برام جا باز کرد و اشاره کرد کنارش بشینم. بهش چسبیده بودم. دستشو دور کمرم حلقه کرد و گفت سیمین، بهت قول میدم بچه دار بشیم یا نشیم تو همیشه زن اول و آخر من میمونی. من مثل خان نیستم که با وجود زن و چند تا بچه عاشق دختر 13 ساله شد. دلم از حرفای یزدان گرم شده بود، اما بازم توی دلم از خدا میخواستم به همون بچه‌ای بده تا خیالمون راحت بشه. هر روز به ثریا سر میزدم و سعی میکردم کمی از ترس و استرسش کم کنم. خانم بزرگ و کلثومم مثل همیشه از صبح تا شب جیک تو جیک بودن. خانم بزرگ اصلا با من حرف نمیزد و جواب سلامم رو هم به زور میداد. به گفته ثریا پدر خانم بزرگ بزرگترین خان منطقه بوده. واسه همین اون خودش رو از همه بهتر میدونست و اهمیتی به ما رعیت‌ها نمیداد. یه روز ظهر به اتاق ثریا رفتم تا سری بهش بزنم. خیلی بهش وابسته بودم و وقتی پشت در رسیدم و در زدم خیلی زود مهین در رو باز کرد و با گریه گفت سیمین خانوم، مامانم حالش خوب نیست. تا اینو شنیدم زودی رفتم توی اتاق. ثریا رو دیدم که غرق در خون گوشه‌ای افتاده. مثل چوب خشکم زده بود و با ترس بهش نگاه میکردم که زیر پاش غرق خون بود و داشت ناله میکرد. زود به خودم اومدم و به سمتش پا تند کردم. کنارش نشستم و گفتم چی شده ثریا جان؟ چرا اینجوری شدی؟ با گریه گفت حالم خوب نیست. تو رو خدا بگو قابله رو خبر کنن. زود از جا پریدم و به سمت اتاق خانم بزرگ دویدم. نفس نفس می زدم و سعی می کردم هر چه زودتر خودم رو بهشون برسونم تا قابله‌ای خبر کنن. وقتی پشت در اتاق رسیدم محکم شروع کردم به در زدن. ازم در رو باز کرد و با حق گفت چه خبرته؟ مگه نمیدونی الان موقع استراحت خانم بزرگه؟ نفس زنون گفتم ثریا داره میمیره. باید قابله خبر کنیم. تو رو خدا به خانم بزرگ خبر بده. ازم با بی‌تفاوتی تموم ابروی بالا انداخت و گفت مگه از جونم سیر شدم که خانم بزرگو از خواب بیدار کنم؟ برو هر وقت بیدار شد میگم بهش. نزدیک بود اشکم در بیاد. باورم نمیشد اونقدر سنگدل باشن. با چشمای خیس گفتم تو رو خدا ازم یه کاری بکن براش. اصلا خودت بیا ببین حالش چجوریه. ازم با کلافگی گفت ببین تا خانم بزرگ بیدار نشده و تنبیهت نکرده برو تو اتاقت. من واسه خودت میگم، خود دانی. میخوای تا فردا همینجا بمون. ازم منتظر نمون تا من چیزی بگم. درو بست. یزدانم خونه نبود و نمیدونستم چطور باید براش خبر برسونم. به سمت اتاق خان راه افتادم. خان حتما بفهمه که ثریا حالش بده یه کاری میکنه. تون راه میرفتم جوری که چند بار نزدیک بود پخش زمین شم. پشت در اتاق خان رسیدم و نفس عمیقی کشیدم. خیلی ازش میترسیدم اما چاره ای نبود. آروم در زدم اما خبری نشد. چند بار در زدم ولی نبود که نبود. دوباره برگشتم پیش ثریا. هنوز توی رخت خوابش دراز کشیده بود و تموم لباساش غرق خون بود. وقتی قیافه منو دید آروم و زیر لب گفت
دیدی سیمین، دیدی گفتم اینا نمیذارن من بچه دار بشم. تو فکر میکردی الان خانم بزرگ میره و قابله میاره بالای سر من؟ اونا از خداشونه من بمیرم و دیگه توی این عمارت نباشم. خیلی دلم براش میسوخت. دلم به حال تنهایی و بیکسیش میسوخت. مهین گوشه‌ای کس کرده بود و با گریه نگامون میکرد. بلند شدم تا مهینو ببرم تو اتاقمون و برگردم پیش ثریا. بچه گناه داشت مادرشو توی این شرایط ببینه. اما همین که از اتاق بیرون زدم دیدم یزدان وارد راهرو شد. حس کردم اون لحظه چیزی دیگه از دنیا نمیخوام. یزدان وقتی قضیه رو فهمید سریع از خونه بیرون رفت تا با قابله برگرده. خدا میکردم دیر نشده باشه و بچه هنوز سالم باشه. کنار ثریا نشسته بودم و مدام دلداریش میدادم. جوری گریه میکرد که دل سنگم براش آب میشد. منم پا به پاش گریه میکردم. همش میگفت اینا میخوان من پسردار نشم که اگه روزی اتفاقی واسه خان افتاد راحت از خونه بیرونم کنه. کمی بعد یزدان با پیرزنی که بهترین قابله دهمون بود برگشت. پیرزن خیلی فرز و سریع وسایلش رو روی زمین گذاشت و گفت خانم جان لباستو در بیار. من از خجالت رومو برگردوندم تا ثریا راحت باشه. قابله مشغول معاینه شد و کمی بعد گفت خانم جان روم سیاه اما بچه‌تون مرده. دردی که داری میکشیم مال همینه. بچه میخواد بیفته. صدای گریه ثریا کل اتاقو برداشته بود. منم باهاش گریه میکردم. هوا تاریک بود که بالاخره بچه افتاد و ثریا از درد کشیدن راحت شد. اما از لحاظ روحی خیلی به هم ریخته بود. خیلی سخته که کسی بهت ظلم کنه و باعث مرگ بچت بشه و تو حتی نتونی جلوش بایستی. اون شب اونقدر حال ثریا بد بود که تصمیم گرفتم شبو پیشش بمونم. یزدان هم مخالفتی نکرد. فردا صبح وقتی حالش کمی بهتر شد به اتاق خودمون رفتم. چند روزی از سقط شدن بچه ثریا گذشته بود و حالش کمی بهتر بود. اون روز دم غروب بود. دلم خیلی گرفته بود. بلند شدم تا گشتی توی حیاط بزنم. عاشق حیاط پر از درخت و سرسبز عمارت بودم. پشت یکی از درخت‌ها نشسته بودم و توی فکر و خیال خودم غرق بودم. کسی از اونور درخت‌ها رد شد و به سمت پشت عمارت حرکت کرد. آروم بلند شدم و نگاهی کردم. آره خودش بود. کلثوم. چرا مثل دزدا راه میرفت و پشت سرش رو نگاه میکرد. دو دل بودم که دنبالش برم یا نه. حسابی کنجکاو شده بودم. اما میترسیدم که متوجه بشه و برام دردسر درست کنه. بالاخره دلو به دریا زدم و دنبالش راه افتادم. اونقدر آروم و بی صدا راه میرفتم که حتی خودمم صدای پای خودم رو نمیشنیدم. کلثوم کنار درختی ایستاده بود و این ور و اون ور رو نگاه میکرد. باید نزدیکتر میرفتم. معلوم بود که منتظر کسیه. هر جوری شده بود باید سر از کارش در می آوردم. خیلی آروم و آهسته از پشت درخت‌ها خودم رو بهش نزدیک کردم و روی زمین نشستم تا مبادا متوجه من بشه. نمیدونم چقدر گذشته بود که صدای پای کسی اومد. قلبم تون تون میزد و حسابی ترسیده بودم. اون کسی که صدای پاش می اومد بالاخره رسید و کلثوم با عصبانیت گفت کجا بودی؟ خدای من، این زن قابله بود. حس می کردم صدای قلبم راحت میتونه منو لو بده. قابله گفت خانم جان ببخشید خیلی کار داشتم این چند روز. کلثوم گفت خب بگو ببینم چی کار کردی؟ بچه که سقط شد. آره. قابله گفت آره خانم خیالتون راحت. بهش گفتم بچت مرده و میخواد بیفته. اونم باور کرد. بعد یه دارو ریختم تو آب و بهش دادم خورد. گفتم اینو بخوری زیاد درد نمیکشی. بعدم تا شب طول کشید و بچه مرده به دنیا اومد. کلثوم هم گفت حواست باشه جایی چیزی نگی که سرتو به باد میدی. بیا اینم دستمزدت. راستی خانم بزرگ گفت چند روز دیگه به بهانه این که میخوای به ثریا سر بزنی و معاینش کنی بیا پیشش و یه دارویی چیزی هم بهش بده بخوره که دیگه بچه دار نشه. صدای قابله می اومد که می گفت خانم جان
آخه من دارو از کجا گیر بیارم که باعث بشه بچه دار نشه؟ کلثوم با عصبانیت گفت من چه میدونم؟ یه چیزی بده بهش بخوره که دیگه بچه دار نشه. خانم بزرگ اگه بچه دار شه از چشم تو میبینه. حالا خود دانی. کلثوم رفت و من مات و مبهوت مونده بودم. یعنی واقعا اونقدر راحت میتونستن آدم بکشن؟ چرا آخه؟ حالم از کلثوم به هم میخورد. به نظرم منفورترین آدمی بود که تا حالا باهاش روبرو شده بودم. همینطور خانم بزرگ. باید کاری میکردم برای ثریا. دلم براش خیلی میسوخت. هر جور شده باید این موضوع رو به گوش یزدان برسونم. باید بفهمه توی این عمارت چه اتفاقاتی میفته. آخه خانم بزرگ و کلثوم چی به اون بیچاره داده بودن که اینجوری به خون ریزی افتاده بود؟ کمی دیگه همونجا نشستم تا خیالم از بابت رفتنشون راحت شه. وقتی مطمئن شدم کسی نیست، آروم بلند شدم و به سمت عمارت را افتادم. میخواستم اول پیش ثریا برم و موضوع رو بهش بگم. اما پشیمون شدم. نباید بدون اجازه یزدان کاری میکردم. غروب بود که یزدان از بیرون اومد. همین که پاش رو توی اتاق گذاشت جلو پریدم و گفتم یزدان زود در رو ببند، یه اتفاقی افتاده. یزدان با نگرانی گفت چی شده سیمین؟ بگو. آب دهنم رو خورد دادم و گفتم بیا بشین تا بهت بگم. باید آروم حرف بزنم. یزدان اونقدر کنجکاو شده بود که بدون اینکه لباساشو عوض کنه اومد کنارم نشست و گفت بگو، منتظرم. چی شده مگه؟ آروم شروع کردم به صحبت و هر چیزی رو که دیده یا شنیده بودم بهش گفتم. اولش با دهن باز به هم نگاه کرد، اما زود به خودش اومد و گفت تو مطمئن نیستی این حرفایی که میزنی تهمت بزرگیه. اگه اشتباه متوجه شده باشی سرتو به باد میدی. گفتم به جون آقام راست میگم یزدان. با چشمای خودم دیدم. با گوشای خودم شنیدم. یزدان من میترسم. نکنه وقتی ما بچه دار شدیم کلثوم بلای سر بچه‌مون بیاره. یزدان با خشم و عصبانیت گفت بی خود کرده. مگه اینجا بی صحابه و شهر هرته؟ اگه بخواد به این کاراش ادامه بده موهاشو میبندم به دم اسب و ولش میکنم تو دشت و بیابون. گفتم خب حالا باید چی کار کنیم؟ به نظرم بیا قضیه رو بخوام بگو. شاید دست از سر ثریا برداشتن. به خدا گناه داره. زن بیچاره هر سری حامله میشه یه بلای سر بچهش میارن. یزدان توی فکر رفت و گفت سیمین به هیچ کس هیچ حرفی نمیزنی، حتی ثریا. فقط به ثریا بگو چیزی از دست قابله نخوره. من خودم موضوع رو با خان در میون میذارم. اسمی هم از تو نمیبرم. با عشق به یزدان نگاه کردم. یه مرد واقعی بود. من چقدر خوشبخت بودم که یزدان مرد زندگیم بود. با تمام وجود میتونستم بهش تکیه کنم. خوب میدونستم اگه بهش بگم ساکت نمیمونه و شاید دردسری درست کنه. اما نمیشد که نگم. پای جون یه بچه در میون بود و سلامتی ثریا. یزدان از اتاق بیرون رفت. من توی اتاق منتظرش بودم که با صدای داد و فریاد از جا پریدم. انگاری صدای خان بود که داد میزد و فریاد میکشید. میخواستم برم بیرون و ببینم چه خبره، اما میترسیدم. همونجا توی اتاق موندم و گوشم رو به در چسبوندم. خان فریاد میزد و میگفت وای به حالتون،